فرض کن یکی از بزرگترین نوابغ قرن 20، کسی که ریاضیات امروز رو از ریشه عوض کرده، آخر عمرش رو توی یه خونه خرابه وسط جنگل بدون برق و آب زندگی کنه و از همه دنیا غیبش بزنه. امروز بعد از مدت‌ها می‌خوایم از یه ریاضیدان بگیم. ریاضیدانی که هم به خاطر نبوغ عجیب غریبش در دنیای ریاضی معروف بود و هم به خاطر اینکه دائما در حال فرار بود. فرار از جنگ، حکومت‌ها، دانشگاه‌ها و حتی از خود ریاضی. اینجا متبازه و من سبام. بریم که بیشتر با الکساندر گروتندیک آشنا بشیم. کودکی در سایه جنگ و فرار. داستان از 1928 در برلین شروع میشه، از پدر مادری آنارشیست. برای اینکه الکساندر رو بهتر بشناسیم، بهتر یک کمی وارد زندگی والدینش بشیم. پدرش ساشا یه یهودی روس بود که از 15 سالگی علیه تزارها جنگیده بود. دستگیر شده بود، حکم اعدام گرفته بود، ولی به خاطر سن کمش حکمش رو تبدیل کرده بودن به حبس ابد. بعد از 10 سال از زندان فرار کرد، باز جنگید و چندین بار دیگه هم دستگیر شد و در طی همه این ماجراها دست چپش رو از دست داد. الکساندر گروتندیک در کنار پدری بزرگ شد که جنگ با سیستم براش یه سبک زندگی بود، نه شعار دادن. مادر الکساندر هم یه روزنامه‌نگار آلمانی بود، چپگرا و فعال سیاسی. کسی که حاضر شد شوهر و زندگی قبلیش رو ول کنه تا با ساشا و ایده‌هاش زندگی کنه. خانواده الکساندر یه آتلیه عکاسی کوچیک در برلین داشتن و در فقر مطلق زندگی می‌کردن. بعد از به قدرت رسیدن هیتلر، یه یهودی انقلابی مثل ساشا میفهمه که اینجا دیگه جای موندن نیست و فرار میکنه به پاریس. مادر الکساندر هم چند ماه بعد الکساندر رو میسپاره دست یک کشیش و میره دنبال ساشا همسرش. از اینجا به بعد زندگی الکساندر بین 2 چیز تاب میخورد: پنهان شدن و درس خوندن. با شروع فشار روی یهودیا، خانواده کشیش به خاطر وجود الکساندر احساس خطر میکنن. پس سریع سوار قطارش میکنن و میفرستنش پیش پدر مادرش در فرانسه. کم کم جنگ جهانی دوم شروع میشه و دوباره همون داستان‌ها: بازداشت، اردوگاه، جدایی. الکساندر و مادرش تو اردوگاه‌های مختلفی حبس میشن و پدرش تبعید میشه به اردوگاه کار اجباری و مرگ آشویتز در آلمان و تقریبا مطمئنیم که از اون به بعد الکساندر هرگز پدرش رو نمیبینه. باور کردنی نیست، اما وسط همین آوارگی‌ها، همین پنهان شدن‌ها در جنگل و فرار از دست مأمورها، الکساندر هر جا بوده یه جوری راهی برای مدرسه رفتن پیدا می‌کرد. در اردوگاه، روستاهای دور افتاده، در مدرسه‌های کوچیک محلی، انگار بین همه این هرج و مرج فقط یک چیز ثابت برای الکساندر وجود داشت: این که باید یاد بگیرم. نوجوانی، تولد یک مغز وسواسی. بعد از جنگ الکساندر و مادرش به نزدیکی شهری به اسم مونپلیه در فرانسه میرن. الکساندر روزها در تاکستانها کار میکرد و شبها مینشست پای کتابهای ریاضی. اون از همون اول یه مشکل بزرگ با درسها داشت. اونم این بود که از حفره متنفر بود. یعنی چی؟ یعنی این که کتاب یه جایی بگه اثباتش رو رها میکنیم برای خواننده، یا اینکه بگه این که واضحه. اون از این جمله ها عصبانی میشد و با خودش عهد بسته بود که هر جا چیز مبهمی وجود داشت خودش از اول تا آخرش رو بسازه. یک روز در دانشگاه یکی از استاداش میگه که هنری لبگ عملاً آخرین مسئله حل نشده آنالیز رو حل کرده، ولی توصیفش برای این کلاس خیلی سخته. بیشتر دانشجوها بی‌تفاوت ازش میگذرن. ولی الکساندر با خودش میگه که خب سخت باشه که باشه، من خودم از صفر دوباره میسازمش. و واقعا از هیچ شروع میکنه. فقط با کمی اطلاعات پراکنده شکل عمومی انتگرال لبگ رو دوباره کشف میکنه. اینجا تازه میفهمیم با چه تیپ آدمی طرفیم. کسی که به جای اینکه مباحث رو یاد بگیره، ریاضیات رو از نو اختراع میکنه. رفتن به پاریس و جهش بزرگ.
با پیشنهاد یکی از استادا، الکساندر در سال 1948 میره به پاریس و وارد دانشسرای عالی نورمال یا اکول نورمال سوپریور میشه. جایی که خیلی ها در اونجا بعدها اسطوره‌های ریاضی شدن. استادش هنری کارتان غول توپولوژی جبری بود. در سمینارهای کارتان، گروتندیک با آدم‌هایی مثل آندروی، شوارتز و دیودونیه آشنا میشه. اسامی که هر کدوم یک دوره در ریاضیات رو ساختن. الکساندر بعدها گفت میتونستم همه چی رو بفهمم، ولی نه به سرعتی که بقیه میفهمیدن. در نگاه اول این شبیه یک ضعف به نظر میاد، اما برای الکساندر گروتندیک تبدیل به یک ویژگی شد. آرام، عمیق و وسواسی. اون سطح رو نمیخواست. میخواست ریشه رو ببینه. با توصیه هنری کارتان، الکساندر به نانسی، یه شهر در شمال شرقی فرانسه میره. اونجا با حداقل منابع، با چند کتاب محدود میشینه و عملاً بخش بزرگی از تحلیل تابعی رو برای خودش از نو بازسازی میکنه. دیودونیه و شوارتز وقتی نبوغش رو میبینن، به جای اینکه به اون مسائل معمولی بدن، یک دسته مسئله های باز و حل نشده جلوش میذارن. مسائلی که قرار بود به نظریه کلی دوگانگی برای فضاهای برداری محدب منتهی بشن. کمتر از 1 سال طول میکشه که الکساندر میاد و میگه همه‌شون رو حل کردم و علاوه بر این از دل همین مسائل بزرگی رو هم حل کرد. رساله دکتراش در سال 1953 درباره ضرب تنسوری و فضاهای هسته‌ای بود. موضوعی که بعدها در فیزیک و حتی علوم کامپیوتر هم کاربرد پیدا کرد. الکساندر حدوداً 25 ساله بود که اسمش در کنار اسامی بزرگی از جمله استفان باناخ قرار گرفت. از برزیل تا کانزاس، جمع کردن ابزارها. الکساندر گروتندیک چند سال در سائوپائولو و بعد در کانزاس تدریس و تحقیق میکنه. کم کم میره سراغ چیزایی که بعداً هندسه جبری مدرن رو متحول میکنه، مثل نظریه شیف، جبر هومولوژی، فضاهای انتزاعی عجیب و چیزهایی که بعدها معروف میشن به نظریه اسکیم. تا اینجای داستان الکساندر انگار داره جعبه ابزار خودش رو میسازه. ابزارهایی که هنوز کسی دقیق نمیدونه برای چی قراره استفاده بشن. ولی بعدها با همینا نصف هندسه جبری مدرن توسط اون از نو نوشته میشه. ورود به AHS و دوران طلایی. در سال 1959 وقتی الکساندر 31 ساله بود، یک پیشنهاد سرنوشت ساز میاد سراغش. یه موقعیت پژوهشی در مؤسسه مطالعات علمی پیشرفته AHS در نزدیکی پاریس. جایی شبیه یک بهشت برای ریاضیدانها. بدون کلاس‌های اجباری، بدون فشار نمره و فقط فکر کردن. اینجا شروع 11 ساله طلایی گروتندیکه. 11 سالی که تولید علمیش انقدر زیاد و عمیق بود که خیلی‌ها میگن اگر کل کارهاش فقط همین دوره بود، باز هم اسمش در تاریخ ماندگار میشد. در این سالها گروتندیک نظریه اسکیم‌ها رو بنا میکنه. زبانی که اجازه میده واریته‌های جبری رو نه فقط روی اعداد مختلط، بلکه روی هر حلقه جابجایی تعریف کنیم. ساختارهایی مثل توپوس و رده‌های آبلی رو جا میندازه. چیزهایی که شاید اسمشون ترسناک باشه، اما برای ریاضیدانا تبدیل به زبان مادری نسل بعدی میشه. علاوه بر این ابزارهایی میسازه که نهایتاً به اثبات حدس‌های ویل منجر میشن. حدس‌هایی که پل میزنه بین شکل‌های هندسه واریته‌ها و جوابی که معادلات دیوفانتی میدن. الکساندر دیگه کمتر مقاله در مجله ها چاپ میکنه، چون سمینارهاش اونقدر مهم بودن که همه دنیای ریاضی از طریق اونا کاراش رو دنبال میکردن. در همین دورانه که اسمش در جمع ریاضیدانان میپیچه و همه میگفتن شاید اون همون بزرگترین ریاضیدان قرن 20 باشه. مدال فیلدز و یک نی عجیب. سال 1966 اوج رسمی این موفقیت هاست. گروتندیک وقتی 38 ساله بود مدال فیلدز، چیزی که شبیه نوبل ریاضیات رو میگیره. اما خودش به مراسم نمیره. کنگره بین المللی ریاضیدانان در مسکو برگزار میشد و اون به خاطر اعتراض سیاسی تصمیم میگیره به شوروی نره.
مدال رو مدیر EHS به جای اون تحویل میگیره. گروتندیک در این دوره از اونجایی که عمیقاً صلح طلب بود خودش رو شهروند جهان معرفی میکنه. اون علیه مسابقه های تسلیحاتی کشورها حرف میزنه. به ویتنام در حال بمباران میره تا وسط جنگل و زیر بمباران به دانشجوها ریاضی تدریس کنه. اینجاست که کم کم در مورد گروتندیک حس میشه که برای اون ریاضی، سیاست و اخلاق از هم جدا نیستن. شکاف بزرگ، پول نظامی، استعفا و رکود معنوی. الکساندر گروتندیک 1 سال قبل از استعفاش از EHS میفهمه که بخشی از بودجه این مؤسسه از منابع نظامی تامین میشه و برای اون این مسئله خط قرمز بود. استادای دیگر رو جمع میکنه تا مؤسسه رو مجبور کنن که پولهای نظامی رو قطع کنه. اما بعد که اوضاع مالی سخت میشه دوباره همون پولا برمیگرده. اینجاست که گروتندیک میگه من دیگه اینجا نمیمونم و در سال 1970 در سن 42 سالگی استعفا میده. بعدها خودش در این مورد میگه که علاوه بر مسئله پول و ارتش احساس رکود روحی هم میکرده. انگار دیگه اون شوق قدیمیشو به ریاضیات از دست داده بود. کم کم تمرکزش میره سمت فعالیت‌های سیاسی، گروه‌های ضد جنگ و نقد جامعه علمی و تکنولوژی. اما برخلاف ریاضیات در سیاست صداش اونقدرایی هم که فکر میکرد اثرگذار نبود. زندگی دست جمعی، دست‌نوشته‌هایی که سوزانده شدن. در اوایل دهه 70 گروتندیک گروهی با 2 ریاضیدان دیگه تشکیل میده که روی صلح، محیط زیست و نقد استفاده‌های بی‌حساب و کتاب از علم تمرکز داشتن. در شاخه پاریس این گروه تصمیم گرفت یه خونه دست جمعی رو در شاتن مالابری راه بندازه، جایی که قرار بود ترکیبی باشه از خانواده، گفتگو، فکر و آزادی. اما در عمل این خونه دست جمعی تبدیل میشه به شلوغی و هرج و مرج. مردم میان و میرن. بعضی‌ها بیش از حد آزاد رفتار میکنن و گروتندیک میمونه که آیا اصلاً این راه درست بوده؟ اوج ماجرا جایی بود که یک روز که گروتندیک برمیگرده به خونه جمعی میبینه که چند نفر دست‌نوشته‌های ریاضیشو به عنوان هیزم برای آتیش استفاده کردن. برای کسی که سالها عمرش رو روی این کاغذها گذاشته، این صحنه شبیه یک نماد بود، یک علامت که وقت رفتنه. پس کمتر از 1 سال اونجا رو ترک میکنه و میره به یه روستا و در خونه کوچیکی بدون برق و پر از کک و با رژیم غذایی ساده‌ای مثل پنیر و سبزیجات و برنج زندگی میکنه. ولی همچنان در خونش همیشه برای دیگران باز بود. اون مهربون و بخشنده بود. اما با این کاراش هر بار یک قدم دیگه از دنیای رسمی دانشگاه، مقاله و کنفرانس دور میشد. خانواده، روابط پیچیده و سفرهای مداوم. در کنار همه اینا زندگی شخصی گروتندیک آروم نبود. اون در مجموع 5 فرزند از 3 زن مختلف داشت. رابطه هایی که بعضی هاشون با فشار مادرش رسمی شدن، بعضی ها به هم خوردن، بعضی به ازدواج نرسیدن و تقریبا همیشه با جابجایی خونه های جمعی، روستا و زندگی های غیر معمول همراه بودن. روابطش پر از عشق، خیانت، تعهدهای نیمبند و همون رویه ضد ساختار بودن که در سیاست و زندگی علمیش هم میشه دید. دهه 80 دوباره ریاضی اما در سکوت. این جالبه که با وجود فاصله گرفتن گروتندیک از جامعه ریاضی توقف نکرد. در دهه 1980 هزاران صفحه نوشت، هم ریاضی و هم متن‌های فلسفی. یکی از این کارها راهپیمایی طولانی در دل نظریه گالبا بود. 1600 صفحه دست‌نویس که بعدها نسخه خلاصه اون منجر شد به مقاله‌ای به اسم طرح یک برنامه. در اون ایده‌هایی درباره فضاهای مدولی خم‌ها، نظریه‌هایی مثل هندسه آنابلی و حتی چیزی به اسم دسندولفان که به فارسی میشه نقاشی بچگانه مطرح شد. نقاشی‌هایی که به ظاهر خیلی سادن ولی در اونها کدهای ریاضی پنهان شدن. همه این چیزایی که مطرح شد امروزه تبدیل شدن به ابزارهایی برای پیوند نظریه اعداد، هندسه و ترکیبیات.
اون این مقاله رو به CNRS مرکز علمی پژوهش‌های علمی فرانسه برای یک برنامه بلند مدت پیشنهاد داد. اما این مرکز ایده اون رو رد کرد، در حالی که این مرکز نمیدونست که بعدها این ایده ها الهام بخش پژوهش‌های مهمی شد و توسط دیگران به انتشار در اومد. در سال 1986 وقتی 58 ساله بود زندگی نامه غولاسای کاشت و برداشت رو نوشت، جایی که بی‌پرده از تجربیاتش در جامعه ریاضی، احساس خیانت و اینکه چطور کارهاش نادیده گرفته شدن حرف زد. اون به شکل دردناکی صادق بود، هم به خودش هم به دیگران. رد کردن جوایز و غیب شدن کامل. در سال 1988 در سن 60 سالگی گروتندیک رسماً بازنشسته میشه و جایزه معتبر کرافورد رو رد میکنه با این استدلال که ریاضیدانان جا افتاده نیازی به پول بیشتر ندارن. در عوض شروع میکنه به نقد اخلاق در حال سقوط جامعه علمی و حتی پیشبینی فروپاشی تمدن. در سال 1991 گروتندیک تقریباً به طور کامل ناپدید میشه. آدرسش رو به کسی نمیده و تماس‌ها رو قطع میکنه. فقط تعداد بسیار کمی از آدم‌ها، از جمله 2 ریاضیدانی که به دنبال دست‌نوشته‌هاش بودن، موفق میشن ردش رو بزنن. اون باقی عمرش رو تو خونه دور افتاده تنها بدون ارتباط جدی با دنیا با نوشتن متن‌های فلسفی درباره اراده آزاد، شر و فیزیک میگذروند. وقتی در سال 2014 در 86 سالگی در یک بیمارستان کوچیک در جنوب فرانسه میمیره، تازه معلوم میشه که روستایی‌ها گهگاهی به اون غذا میدادن چون دیده بودن که تلاش میکنه با سوپ قاصدک خودشو زنده نگه داره. چرا هنوز باید به گروتندیک فکر کنیم؟ در نهایت یک جمله همه چیز رو روشن میکنه. جمله‌ای که 2 غول ریاضیات، دیوید مانفورد و جان تیت در ودا با گروتندیک نوشتن. در قرنی که ریاضیات هر روز انتزاعی‌تر و گسترده‌تر میشه، تنها یک نفر بود که استاد این جریان بود و اون کسی نبود جز الکساندر گروتندیک. نبوغ او در این بود که همه فرض‌های اضافی رو کنار میزد و اونقدر در دل یک مسئله فرو میرفت تا ساختار پنهان و عمیق اون در انتزاعی ترین لایه‌ها خودش رو آشکار کنه و بعد مثل یک جادوگر نشون میداد که وقتی ماهیت واقعی یک مسئله روشن بشه، حل مسائل قدیمی چقدر سرراست و طبیعی میشه. اگر امروزه در هندسه جبری، نظریه اعداد، منطق و یا حتی فیزیک نظری کسی با زبان اسکیم، رده و توپوس کار کنه، چه بدونه چه نه در سایه جنگل فکری گروتندیک راه میره. مرسی که تا آخر همراه من بودین. بعضی از اسامی از کارهای گروتندیک ممکنه برای خیلیاتون ناآشنا باشه. اگر دوست داشتید بگید که حتما در موردشون ویدیو درست کنم. لایک و سابسکرایب و اینا هم یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.